زمین و آسمانی من، توی مادر توی مادر، جهانی بیکرانی من، توی مادر توی مادر. السلام علیکم بیننده های عزیزی ما. امروز ما همراه شما عزیزان برای خوشنود و خرسند کردن در یکی از خاندان های پرفیض دهه اهالیک عزیزمان شهر سمرقند قندمند در خانواده صابرامک امروز مهمان هستیم. شریف خاله را در جشن زادروزشان تبریک میگویم از نام فرزندان، از نام فرزانایتی، فرنگزایتی، دل فیروزایتی و دلافروزایتی و عبدالنظر و کلین پاشا دامادها تبریک کرده. الله لحظه های خرسندی را همراه شما عزیزان به هم میبینیم. امروز بزم زیبا را آغاز میکنیم. تیار باشید، اگر رفتیم. Assalomu alaykum modaroni aziz, assalomu alaykum aziz onajonlarimiz, mehmonlarimiz, mehmononi oliy qadr. Mana imroz dar in xonadoni Sobiramak holi bazmi ma davom dorad. Modari aziz, modari g'amxor و مونس خاندان شریفه خاله امروز زادروز دارند. الکی امروز جشن مولود خود را، میلاد عمر را جشن گرفته استادن. البته همراهی صابرامک شریفه خاله را تکلیف میکنیم یا نه. با مرحمت خاله جان عزیز، زادروز مبارک، روزی خرسندی را مبارک باد میگویم. صابرامک حالاکی توی برآمد می. من امروز خاندان پرفیضتان باز انسان‌های به دل نزدیک، دوستان و نزدیکان در اطراف این دسترخوان پر از ناز و نعمت حاضر هستند برای تبریک کردن خاله جان عزیزی من آمدند. امروز من از اندیجان چند سال شد گفته آمدگیتان با 35 سال شد. خودشان امروز چند ساله شدن؟ نه، من مهمانا راستشو میگم که 18 ساله گفتن. بگذار الان خیلی جوان و خوش شکشک و الان خیلی از همدیگر جدا نشده گردید و دمی پیری به دولتی پیریت یاد بود است برای انسانیت. اما خیلی هر یک لحظه های حاضره ما گذران بود است. من فرزندها را صاحب عائله و صاحب بخت کردید. عبدالنظر را در روزهای گذشته من توی کرده، یک توی زیبا را مهمان شده گواهی آن گشتیم. خدا کند که ایرش به دمی پیری به دولتی پیری دیده همراهی صابرامک عمری دراز نصیب کند. در سر فرزندها همیشه سایبان شده، دعاگوی فرزندان شده گردید. امروز زادروز را مبارک باد میگویم. امروز شریف خاله شما تبریک میکنیم از نام 4 کلیدی در جنت، از نام دختران نازنین، از نام عبدالنظر که یک پسر جای 10 پسر را میگیرد، از نام کلید پاشای نوعروس نازنین خاندان، از نام فرزانایتی، فرنگزایتی، فیروزایتی، دلافروزایتی، عبدالنظر جان و کلید پاشا دامادها، نبیره های شیرین گفتن که مادر عزیزی ما در دمی که ما خورد بودیم همراهی پدرمان یلکه به یلکه استاده همراه کار کردند برای زیبا کردن حیات ما، برای خرسند و خوشبخت کردن ما تا حاضر مهنت کردن و دمی پیری با میخواستیم فقط صحت سلامت در سری ما کردن. هیچ وقت دمی غمی را نبینن. چه پستی و بلندی های زندگی بود پسی زهر مانده باشد. من گفتم چه گفته تبریک کنم. گفتم از خواهران پرسیدم، گفتن که چقدر که نیت های نغزتان باشد، چقدر که گپ های نغزت باشد، حسین جان مادری من میارزد، مادری خاکسارترین هستند. اگر که ما یگان خیلی سخنهای بد گفته باشیم، یگان خیلی ذکر کرده باشیم، اگر حضور پرسید از نام ما و فقط گوید که برای انسانیت ما چقدر که مهنت میکنیم، زر و زیوری که هست میابیم برای پدر مادر ما. فقط خودشان را احتیاط کنند، صحت سلامت شده گردند. برای مادر جان عزیزم رسانید که چون فرشته هر کجای در کنارت مادر است، با دعایش رهکشای پیش کارت مادر است. در خوشی و ناخوشی و تلخی و شیرینی ها همدل و دل آشنایی به قرارت مادر است. ای مسافر در راهی تو تا مجالی واپسین، با دلی زاری نیزاری انتظارت مادر است. غم پرست و غم برار و غم شریک و غم گسار در برد، در هر برار و نابرارت مادر است. آن که سوزد
تا که راهی تاریکت روشن کند. دلچراغی پرشراری شامی تارت مادر است. شاهی دنیا هم شوی، شاهی دنیا هم شوی، هرگز فراموشش مکن که بهاری فیضباری روزگارت مادر است. میگویم فرزندان عزیز، امروز زادروزتان مبارک. حاضر شریفه خاله، من از نام فرزندان، از نام جگربندان در اینجا تحفه های ارزنده و زیبنده بسیار است. البته از نام فرزندان عزیز در روی دنیا از همه کتابی قیمت بهاترین را همچون تحفه بهر شمایان هدیه آماده کردیم. مرحمت تحفه ها را به نزد مادر جان تکلیف میکنیم. کتابی قیمت بهاترین کتابی قرآن را. مرحمت. مبارک باشد. مبارک باشد. ستاره آسمان نقش زمینه دار خدا من بیشتر یار بگیره خداوندان کردار نگه باشه بیاهی آمان آخر همیده مجنون نبایی مجنون نتحیده. البته دستگلی زیبا برای گلی ثبت خاندان یک دستگلی کلان را بهر مادر عزیزشان آماده کردن. مرحمت گلها را بهر مادر جان میسپاریم. مرحمت. مبارک باشد. مبارک باشد. و البته در اینجا من همراهی فرزندان عکس های زیبای عاشقان را تیار کردیم. کافته کافته یک رمز عاشقانه را تیار کردیم که جدا هم برای ما دشوار شد. رسم چی باشد شریفه خاله؟ رسم عاشقان. اهمی دفتر اشعار شاعران کافتیم با یک عذابی یافتیم. رسم چی باشد؟ بینیم هم پیش مهمان با کشه دبد نظر. مرحبا. مهمانا من یاد دارم که شاید عبد نظر مهمانا بر منزل اول رسمی عاشقان می حقیقتا نه که باشد این آکا لیلی و مجنون. لیلی و مجنون که عاشقیشان از سمرقند تا اندیجان رفته است. کافته کافته یافته آمدن. همه اشعار رو یافتیم برای شمایان. مرحبا پیشکش میکنیم خودشان بر ترسک میزنیم. مبارک باشد. خودتان بینید که رسمایی که باشد و طوری یافته می؟ البته باشند. حاضر من از نام فرزندان از نام فرزانایتی برای مادر جان عزیزشان که البته زر و زیوری خاندان هستند یک گردنمانه طلا را همچو تحفه آماده کردم برای مادر عزیزشان. البته مرحمت میگذرانم. مبارک باشد. مادر جان عزیز شریفه خاله بعضم بالای بعضم بوده است. در روزی توی عبدالنظر زادروزی
فرنگزایتی را جشن گرفته بودیم. در نزدیک همین ماه آخرش با زادروزی فیروزایتی بود هستن. خدا خواهد اگر باز میبینیم نصیب باشه هم خیلی تبریک کنیم. همین دستگل‌های زیبا را از نام خواهرانشان من جیگرگوشه ها جیان‌های نازنین برای خالجان‌هایشان میسپارند. بعد از آن شیرینی را میبریم. مرحبا مرحبا. مبارک باشد. زادروز مبارک. البته حاضر پیش است نوبت را شیرینی و بریدن دینه. شریف خاله در توی عبدالنظر همراهی کلین پاشا شیرینی رو بریدن. شما هم بریدگی بدید همه؟ اندیجان ما بریده می سمرقند بمی؟ سمرقند با امروز انمی در نزد مهمانان باز انمی شیرینی رو میبریم. پیش از آن صابیرمان یک تا خودشان شرکت تبریک کنن. مرحبا. سلام علیکم. اول ما هم با خوش آمده. می‌گوییم دیگه خوشت فکر شده در دنیا چی میدید دوستوشی همون میدود من است ایوانا دستر رو صاف سلام گرده یک تا خرسک زنیم مبارک باشد. البته من شیرینی را یک جای شمهایش را میگیرانیم. آن شیرینی را میبریم. بعد از آن باز میبریزه روزی خورسندی را دوام میکنیم. زادروز مبارک. روزی خورسندی را مبارک باد میگویم. مبارک باشد. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy مبارک باشد. رحمت. الهسته شریف خاله من در اینجا فرزندان یک قطار ایستاده ایم. سخنهای تبریکاتی را میشنویم از دختر کلانی خاندان فرزانه آیتی. مرحمت. السلام علیکم مهمانان عزیز. خوش آمده و درگاهی پدر و مادر من بیجانی مهربون و میلایم 120 ساله شده. سلیمان و همه وقت سلامت کرده دادم که خوشا پیر شوید یاتون چی خیلی که نیت کده ماما کلون کده بایا برسوندش ماما برامتی کلون همه وقت سلیمان و سلی نگاهتون سلامت کرده. آنها بار دنیاده یشش باش بچه آنانی مهری سخری باش بچه رحمت شما با دیاتون
رحمت مبارک باشد. مرحمت. سلام یاری دیر، سلام یاران جانی، سلام یاری بلبلی باقی زرفشانی. جان یک سد یک بدونه اینوی بیس لیکوی آهلی که با وقت طرف که سر به من باشه سری بابا بچه هم محب ساخ سلامت کرده همه وقت ساخ باشه. مادر عزیز الهی 100 ساله شوی سری همون به ساخ سلامت کرده دادم کتی خوش پیر شوی الهی رحمتی کنم. تبریک میکنم تو الهی دادم کتی خوش پیر شده هم وقت خوش خورسن گشته الهی مزری کلون و دوماتا دیده و کم کتی خوش پیر شون الهی مهمونی آمدگی خونیم اون به هم وقت چی گفت ما دون کیسان گفت خوریش همی دنیا با چی گفتی خوش رو های نرزد همش دیوتون با شمیگم مثلا میمونم مادریگه تو مرامات مادرم هوا خورسند وای کده کلون کده گیم مونا ای جنگ کده دیلمون باوی نکده تو همین جاگه هوا خمکلی خورسند صدانو که پوشه پیر شوانو ولی دیوشون هم 100 ساله شد چینی حتی دارن جمعه عمل کنه خیلی نچکو بکنی واسه سلام علیکم همه با خوش آمدتان خانمان با دیجان امروز دنرژینتان سر و دروید چی نیتتان باشد نیتتان برسید حضورمون بینید کلین نکنید کلین نکنید که کار فرمانده خدمتتون نکنید چی نیتتان باشد نیتتان برسید در جونم که بختلی شوید سلام علیکم باش فقط میشم البته مهمانان عزیز حالا امروز بزم زیبایی ما دوام دارد نبیره های شیرینشان با هوریا بانو فرسی ما یک جای تبریک میکنم. مرحبا. السلام علیکم مهمانان و بزرگان عزیز آنا جان تبریک میکنم تو نفس سلام آنا جانم سلام آنا جانم نوری فرشتم کزلر دیارم ayırmaz dişten. Salam anacanım, nurli periştem. Gözleri nigarım ayrılmaz dişten. Didar istekde yürekte istem. Sağındım anacan yaması. Assalomu alaykum mehmonlar aziz. Onajon sad badray. Sari hamon ba sog' salomat qilib. Rahmat, salomat bo'lsin. Marhamat. Ona bor dunyoda yashash boshqacha, onaning mehri va ta'rifi boshqacha. Tursa hamki hatto yuz boshqacha, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onajon sad badray. Alam şavas tebrik mekunum. Rahmat, salomat bo'lsin. Hozir mana در اینجا مادرانی عزیزی ما نشستن. اماجان شیرین در پشکه خاندان زب خاندان نشسته ایستادن و خالجانlar عظیم اندیجاندن تشریف بردن عزیز مهمانlarimiz خدای عزیزشان اماجان عزیزی ما هر یکی آنها را خوش آمدید میگویم یک تا یک تا با یکی سخنهای آنها را مرحبت. سلام علیکم مهمانان عزیز مهمانان محترم. ما امروز در خانواده پدر مهربانم
اومده نشستیم روزی تولد کلون رو بگذارونیم. من با کلون صحت سلامتی میطلبم، با همراهی دخترم خوشا پیر شوند، حضور بچه هاشون بینن و تا دنیا بودن ما به در امید شوند. ما خود خواهرام بریم قبول کردگی بودیم، بخواستم که تا آخر عمرشون خواهر بریم رفت آمدشون میشم ما به در امید شوند. لایم صد بدریم حضور بچه های بینه، حضور کلون بینه. السلام علیکم عزیز مهمانان، همدانی می‌کنم. من عبدالله بسیارم. قبول من کنید و تربیت. می‌شوم فرصتم پایتنان. صابر جان بلند کوش قرصن ایلاهم. زاغ مول پرستن ایلاهم. خانجالار صاب وسن بالان آرز خبرسن پرستن ایلاهم. نمادیم جنا. جنا گیری نشود وقتی بیشتر کویلا گیریشت اللهم همه جنا سبروزای نسیم. السلام علیکم عزیز مهمانlar و میزبانlar. Mana bugun biz singlimiz Sharifa xonning tug'ilgan kuniga bizga ham nasib qilgan ekan. Mana shuncha yil bo'ldi. Ular Layli va Majnun bo'lsa, bobojon bilan kelinchagimiz Farhod va Shirin. Shunday shirin hayotlari bundan ham go'zal bo'lib, ota-onalariga mehrli oqibat bo'lsin. Choli kampir bo'lib yurganda ham Billa yurishsin hamisha. Allohim xonadonlarga fayz baraka arimasin. Sizlarga ham tan jonlaringiz sog' bo'lsin iloyim. نیانگام صد ساله شوند، قوم خوشا پیر شوند. مامان همه حولی و هم مامان فرزنداشون برای کلون شده گیم هیچ وقت دلکوب نخفه نکردیم. بینین ایلان بوم میزنشون اما وقت هم خیلی خندیده پیشواز میگیرن. بابا جانم کلملو که خوشا پیر شوند، هم خیلی روزی خورسندیاتون با همه وقت یک جای خوشین صبح سلامت باشه. مهمانان عزیز هم یکاتان و خاندان صابرکان و خاندان امکین بانیانگتتین که آدم های مهمان دوست و مهمان پرست بودن خوش آمده. یک شبه رنجه که مادر کشید در دو جهانش نتوان برکشید. شریفانش برای من همچون خواهر 4 فرزند، 4 دختر، 1 پسر را با فقط مهنت حلال، با مهنت های غزبین، با مشقت همراهی صابرکان کلام کردند. فرزندهاشون فرزندهای بمنی رحمت شما و برای چنین فرزندکای اهل و صالح الهی صابرکان که جفتی پیر شده، جفتی بیغم و بیدرد، آن عذاب، آن رنج ها، آن مشقت هایی که برای فرزندان کشیده الهی در وقت پیری و شماهان راحت و فراغت شود. تا دنیا باشد شماهان هم باشد. در این خاندان از درگاه خداوند التجا کرده میپرسیم که فقط گریه کودک، زنگوره گهواره جرنگدار شود. سالکای آینده در این خاندان گهواره بندان ها شود. حسین جان تو بهم رحمتی کلام با کدام خاندانی که می درایی آنجا پر فیض می شود، خورسندی به خورسندی ضرب می شود. توی هم همه وقت سربلند باشی، زنده باشی. حضور مهمانان یک تا انانه عریش کنیم. پیش از رقص کردم که همه از خورسندی سرخ می شویم، باید که یک تا فوتوسسیا گذرانیم. بعد از آن انامین آب و هوای زیبای کوهستان و رقص و بازی خورسندی را دوام میکنیم. بنابراین اپراتور ما در خدمت شما هستند. همراهی مرزا صاحب جشن ها، همراهی مرزا لیلی و مجنون یک تا رسم گیری میکنیم. بعد از آن به رقصیم خورسندی میکنیم. و عروس خاله یک تا شما هم شرکت تبریک کنید. مرحبا. دولت پیری افشتی با واجان رو فرزنده باشون بگیدن همه وقت مامان روزای خورسندیاتون به کتی باشن. های وقتی مامان بیم همین دست کشات چره خنده که مامان قوض گره همین مامان دولت سر رحمت، مرحمت. بمانون باشم اگر همراهی صاحب جشن ترسم میگیریم. بعد از آن برقصیم. مرحبا.
شسرقه دولتی سومن شسرقه دختر کایدار میره کبای دلیره چربوی بالا یه جنار بلندای چربوی بالا یه جنار بلندای لبانی آرم شیرین جان نبا تو خندای نبا تو خندای یار نبا تو خندای نبا تو خندای هولا جوانی باید بدانی هولا جوانی باید بدانی زندگانی یادی جان اسب سمردای و اسب سمردای یاری زندگانی یادی جان اسب سمردای اسب سمردای چربوی بالا جنار بلندای چربوی بالا جنار بلندای لبانی آرم شیرین جان نبا تو خندای نبا تو خندای یار نبا تو خندای نبا تو خندای شدن سردم در قدید اولیاتا یوراتم ای قدی خودم کاتا زیلش دارم ای داری از نغاتا برگشتم و بردی در دیلم سرگشته اولا بیچار آقا بیشتر میکشون ایلا بیچار آقا بیشتر میکشون دختری کلا و چشمت میزنون ای دختری کلا و چشمت میزنون دختری کلا کبی داری دختری کلا کبی داری حلقه ها در گوش مونم بیبری حلقه ها در گوش مونم بیبری در چیله سوار گذاره دیدی در الچه سیمان سری مولکی دید باز مردم و سبب و دلوان از بزن شمشیری اولا بیچار آقا بیشتر میکشون ایلا بیچار آقا بیشتر میکشون دختری کلا و چشمت میزنون ای دختری کلا و چشمت میزنون بودیم سب از دلی بقرار بودیم آی مادر بزل بیار بودیم سب از دلی بقرار بودیم آشفتی کناری نوزی نوزی تو بودم دست بزل بیار بودیم چون کفترکه با قصدی بازی تو بودم دست بزل بیار بودیم از دامنی شب و دامنی صبحی و خواب از بزل بیار بودیم در جاگاهی ناز بر نیازی تو بودم دست بزل بیار بودیم نالتونم نمیشه همدم بودم نمیشه دردی دل آزاره دوان بپیشه نالتونم نمیشه همدم بودم همیشه چکی باران بی شتر نمیشه ای یار بیا دلدار بیا دلم را بودی کویار بیا ای یار بیا دلدار بیا دلم را بودی کویار بیا
من بیننده های عزیز در آن خاندان پرفیض صابرنمک مهمان شدم. همراه شما امروزه یک روز خرسندی را جشن گرفتیم و یک در عائله خاکسارترین که در هر یک دیدارشان لبخنده است و خاکساری مجسم شده است. تبریک کردیم خالجان عزیز را در روز زادروزشان. در آن عائله مهمان شده، همراه آنها هم صحبت شدیم و البته یک کیفیت اعلی را امروز همراه خود پیشکش شما کردیم. مانند هر روز و هر وقت با ما باشید. پدر مادر که هستند تاج سر کنید و خود را احتیاط کنید. رحمت برای مهمانداری. سلامت باشند. خوش مهرس بیه سلام باشید. رحمت. ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم. سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم. کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه؟ کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟
تو این شب آمدی خوابم سرم رو سیله کردی تو این شب آمدی خوابم سرم رو سیله کردی زیدی داری تو من شدم تو باور میکنی یا نه زیدی داری تو من شدم تو باور میکنی یا نه آیا ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه آیا ای مادری زارم تو باور میکنی یا نه تو باور میکنی